سلام، من دکتر نیما رهبر نیکوکار هستم. بریم سریع بیایم که باهاتون کلی حرف دارم. خب همونطور که گفتم اسم من نیما رهبر نیکوکار هستش و رو به اختصار NRN، دکتر NRN، حالا هر جور که خودتون راحتین. و اینکه حالا لازم دونستم که یک مقدمی بچینم واسه بیوگرافی خودم و حالا دلیل اینکه چرا تو یوتیوب اومدم و قصدم تو یوتیوب چیه. اول از همین که خب من یه بیوگرافی از خودم بگم. من 7 سال پزشکی رو در دانشکده علوم پزشکی گیلان رشت تحصیل کردم. خودم هم رشت ساکن هستم و بعد از اونم در آزمون دستیاری در رشته جراحی مشغول به دوره تخصص شدم و تقریبا حدود 6-7 ماهی هستش که دیگه اونم تموم کردم و الان دنبال کارام هم که برم واسه تر یا سربازی و اگه شد برم واسه امتحان فوق تخصص. اینو گفتم فقط واسه این که بگم که هدف از این کانال صرفاً اطلاع رسانی و آموزش مطالب مربوط به پزشکی و حالا در حیطه حالا پزشکی عمومی و جراحی یا رزیدنتی هستش و کنارش هم مطالبی که قاعدتاً حین آموزش اونها یه سری مطالبی هم هست برای عامه مردم و عموم در واقع بیننده. حالا راستیتش من تو اینستاگرام هم یه پیج داشتم و دارم به همین اسم و توش در واقع محتوا میذاشتم از جهت آموزش مطالب درسی یا حالا چیزایی که آزمایشی خون، چیزایی که حالا مربوط میشه به مردم علاقه دارن و براشون جالب. اما دیدم که خیلی فیدبک خیلی خوبی نداشتم. حالا دلیلش چیزی که خودم حالا احساس میکنم دلیلش باشه اینه که کلا اینستاگرام خیلی پلتفرم جالبی برای یاد گرفتن نیست، برخلاف یوتیوب که حالا مثل آکادمی میمونه، سرتش مشخصه، حساب کتاب داره، معمولا مطالبش علمیه. هر کسی یعنی هنوز مثل بقیه پلتفرم ها همه توش نیستن که حالا بشه گفت حالا هر کسی توش مطلبی بذاره. حساب کتاب داره و اینستاگرام بیشتر به درد یه جوری مثل دور میخوره، در واقع بیشتر واسه اینکه سرگرمی باشی، در واقع یه دونه به عنوان اینترتینمنت در واقع بیشتر نگاه میکنن. و علاوه بر اون تایمی که توی اینستاگرام نهایتا میشد 1.5 دقیقه در واقع ریلز بذاری یا پست بذاری، خب برای ارائه و انتقال یک مطلب علمی اونم تو حیطه پزشکی خب خیلی کم بود. در نتیجه اینا باعث شد که من در واقع شیفت کنم به سمت یوتیوب. ولی خب تو یوتیوب هم میدونم که این کانتنت پزشکی و علمی هم خیلی پاپولر نیست. در واقع باز هم که یوتیوب مثل اینستاگرام خب طبیعی هم هست، البته خودم هم اینجوری هم، یعنی خودم هم گیم نگاه میکنم، ریاکشن های ترسناک نگاه میکنم، ریاکشن موزیک نگاه میکنم، بعضی وقتا که مثلا گشتم میشه مثلا ASMR غذا در واقع نگاه میکنم و حالا از این دست چیزا، یا حتی مطالبی که مربوط به رشته خودم میشه. اما کلا کانتنت های پزشکی و حالا علمی، حالا بالاخص پزشکی خیلی خب طرفدار نداره، برخلاف اون چیزی که من فکر میکردم. یعنی من همیشه خودم فکر میکردم که مردمی که دوست دارن ببینن فلان غذا چی درست میشه یا فلان فاصله چجوری تهیه میشه یا مثلا کانوا یا لباسی چجوری دوخته میشه و از این پیجا تو اینستاگرام هست، جالبه که چرا براشون خود بدن خودشون که در واقع بسیار پیچیده، در این حال بسیار جالبه، اونقدر براشون جذاب نیست. چه بسا که اگه این در واقع آگاهی مردم نسبت به این قضیه بره بالاتر، هزینه‌های درمانیشون کمتر میشه، سلامتیشون به مرور زمان بهتر میشه، در واقع بهداشت جسمی و روانیشون بهتر میشه
و اکثر پیجایی هم که بود بیشتر از اینکه جنبه درمانی یا آموزشی داشته باشه جنبه زیبایی و نمیدونم بوتاکس و لیفت و از این چیزا بود که حالا اون در واقع یک فیلد دیگه است و من اصلا هیچ تمایلی هم ندارم در موردش صحبت کنم، چون هدف پزشکی در واقع ارتقای علمیه و ارتقای سلامت و کیفیت سلامت میدونم. و عرضم به حضور شما که حالا هدف از اینکه تو یوتیوب اومدم این که گفتم هم تایم دارم بیشتر برای اینکه پست یا ویدیو بذارم و همین که یک پلتفرم در واقع پلتفرم به قول معروف استیبل تریه و طرفدارای خاص خودشو داره و فارغ از اونم که خودم هم خیلی علاقه داشتم و دارم به آموزش و مبحث آموزش دادم. حالا فارغ از اون پیشاپیش از شما میخوام که یعنی خواهشن و لطفاً حتما به دوستاتون نگه علاقه دارم به این مباحث حتما این پیج رو کانال رو معرفی کنین، لایک کنین، سابسکرایب کنین و نظرتون رو بدین، فیدبک بدین از این جهت که خب چه مطلبی براتون مهمه، چیا دوست دارین بدونین. من به عنوان جراح براتون گره زدن مثلا آموزش بذارم که قرار به زودی بذارم، سوچور زدن و گره زدن و اینا رو بهتون یاد بدم که خیلی به درد هم دانشجوهای پزشکی میخوره، هم پزشکای عمومی تو مطب یا تو طرحشون هست و رزیدنت‌های جراحی به دردشون میخوره، رشته‌های ارتوپدی و زنان، حالا نوروسرجری یا خود جراحی یا مطالب دیگه. چون هدف من اینه که تو یوتیوب با توجه به اینکه تایم بیشتری میتونم بذارم اینه که با توجه به رفرنس اصلی خودمون که حالا سابستون و منگات و شورتس هستش و رفرنس بچهای پزشکی واسه امتحان دستیاری و بخشای حالا جراحیشون رفرنس لارنس هستش، بیام شروع کنم به ترتیب مثلا یه رو 1 ساعت نیم ساعت و هر مبحثی رو توضیح بدم با پاورپوینت، خود مبحث جراحی و خب به خاطر اینکه خب تو این زمینه مثل حالا مباحث مذهبی میتونم بگم که به درجه اجتهاد رسیدم، چون تو ته رشته خودم رو رفتم و رفرنس اصلی رو در واقع خوندیم و امتحان دادیم و از این دست درجه. خب برای ما از این ته داستان به اول برگشتم و نگاه کردن خب خیلی برامون آسان‌تره و راحت‌تر میتونیم نکاتی رو به دانشجوها یاد بدیم موقع امتحان دستیاری که بتونن سریعتر و بدون در واقع ابهام اینا بتونن سریع جواب درست رو پیدا کنن، جواب درست رو بزنن. کنارش هم خب مفصل به تفصیل درس میدیم ولی خب بیشتر جنبه‌مون اینه که لابلاش در واقع تست کار کنیم و آموزش در واقع بیشتر لارنس و شارز برای رزیدنت‌های جراحی، حالا چه استان خودم و چه استان‌های دیگه کشور خودم، چون کم بود، یعنی یا شاید بهتر بگم حداقل در زمینه جراحی واسه ایرانی‌ها اصلا نبود، یعنی چیزی که من خودم سرچ کردم این تا الان کسی نیست و نبود. از این جهت که من خودم زمانی که رزیدنت بودم میخواستم حالا عملی انجام بدم، شب قبلش میخواستم حالا نگاهی بکنم تو یوتیوب، مثلا اکثر جراح هندی، پاکستانی، اصلا به زبان انگلیسی بود یا به زبان هندی بود و خیلی خوب نمیشد فهمید. من که حالا خود فیلم فقط ببینم یا اصلا انگلیسی باشه مثلا بخوام فقط نگاه کنم و گوش بدم و یاد بگیرم، ولی به زبان فارسی نبود و اگرم در مورد جراحی هم چیزی هم باشه پیج فارسی، خب احتمالاً اونا خودشون جراح نیستن، تکنیسین اتاق عملن، در مورد سوچور زدن، گره زدن، اینتوبیشن از این چیزا دارن توضیح میدن. ندیدم جراحی به زبان فارسی بخواد و لارنس و شارتس رو بخواد توضیح بده و درس بده. حالا تو رشته دیگه کاری ندارم ولی در مبحث جراحی تقریبا میشه گفت عملا بکر بود و خب اینم خب یه جور دلیلی شد که بیام حداقل تو این کانتنتی که پلتفرمی که در واقع خوبه و تا الان فعلا یه مقدار یونیک مونده حداقل تو ایران، این کانتنت رو بخوام در موردش فیلم بسازم یا ویدیو بسازم واسه آموزشش. در کنارش هم حالا بعداً جلو میریم ببینیم بر اساس فیدبکش، بر اساس اینکه چقدر کماکان طرفدار داره نداره، اصلا مردم دوست دارن اصلا کانتنت پزشکی
دوست دارم بدونن در مورد این چیزا یا نه. حالا موقع تصمیم میگیریم که حالا چجوری ارتقا بدیم. فقط میگم این حمایت خیلی مهمه. حالا مثلا جنبه مالیش نیست چون نیاز ندارم، ولی جنبه معنویش خیلی مهمه. چرا؟ چون خب به هر حال لابلای این سربازی، خوندن واسه امتحان فوق و زندگی شخصی، قاعدتاً عافیت طلبی ترین و در واقع راحت ترین کار اینه که من استراحت هم بکنم اگه تایمی پیدا میکنم. ولی وقتی میخوام این تایم بذارم برای کانتنت محتوای آموزشی، چیزی که حالا خودم خوندم، این چیزی نیست که به درد خودم بخوره، واسه جامعه پزشکی و حالا بچهای رزیدنتی و اینا میخوام امتحان دستیابی بدم، این باید یه جورایی پرووک بشه دیگه. در واقع باید یه جورایی من از شما یک کردیتی بگیرم، یه در واقع یک پوان مثبتی بگیرم که بیام مثلا چه میدونم ارتقا بدم وسایل خودم. چرا؟ چون قاعدتا اینو من خودم خیلی اول از همه بهش اشراف دارم که انتقال یک مفهوم به یک شخص دیگه، فارغ از این که خود کسی که میخواد ارائه بده چقدر به اون مطالب اشراف داره، ویدیو، نورپردازی، صدا و اون حالا پاورپوینت و اون محتوا هم خیلی مهمه که چجوری ارائه میشه، مخصوصا موقع آموزش. حالا زمانی هست که مثلا میخواد تفریح نگاه کنه، حالا اونقدر خیلی مهم نیست، ولی وقتی میخوای آموزش بدی اینا معنیدار میشه و مهم میشه. در از این نظر میگم حمایت کنید که من حداقل بدونم که علاقه توش هست، علاقه دارین یا ندارین. و واسه بچهای پزشکی هم بگم که حتما واسه اون برنامه اختصاصی جداگونه دارم. خودم جزء گروه مشاوره آزمون دستیاری هستم و عرضم به حضور شما که جراحی هم که خب خودتون میدونید 20-25 سوال مستقیم غیر مستقیم پوشش میده و اگه شما با توجه به این که برای هر رشته میخوایم امتحان بدیم بارم ها تقریبا برابره، مثلا بارم بندی نداره و همه سوالا یکیه، 1/4 1/5 سوال رو زدن خیلی دیگه شما رو بالا میکشون. در نتیجه اونم یه رشته ماژوری مثل جراحی. در نتیجه پس واسه بچه دانشجوی کورس مثلا جراحی خوبه برای استیج اینترن، با توجه به مطالب عمومی که میذارم برای بچه فیزیوپات و بچهای علوم پایه و عموم مردم خوبه. برای بچه‌ای که میخوان آزمون دستیاری بدن مناسبه. برای بچه‌ای که رزیدنت جراحی هستن، سال 1 2 هستن 4 عملا رو شاید براشون بذارم، حالا تو بیمارستان که میرم فیلم بگیرم براشون عملا رو بذارم، توضیح بدم، شوارز رو توضیح بدم، اختلاف شوارز و لارنس رو بگم، خود لارنس رو توضیح بدم و به ترتیب فصل حالا اولویت بندی شده حالا میذارم بر اساس اینکه شما به چه علاقه بیشتری. بیشتر از این سرتون درد نمیارم، فقط خواستم یک اینتروی بدم و یک معرفی باشه از خودم و هدفم از پیج، چون لازم دونستم که برای شروع کار اول از همه بهتون بگم که اصلا برای چی میخوام شروع کنیم و چی میخوایم ارائه بدیم. دیگه تکرار نمیکنم حالا مثل بقیه یوتیوبرها یا مثلا بقیه پیجا که فلان لایک سابسکرایب اینا، ولی با دیفالت بدونید که به شدت نیاز داریم به این قضیه. میگم اصلا فارغ از جنبه ساجستش و پخش شدنش و حالا درآمدش، مهمتر از اون اینه که من از شما فیدبک رو بگیرم. مثلا لایک و سابسکرایب هم نکردین، اون کامنت رو بزنین که حداقل من بدونم که آقا شما چی دوست دارین بدونین، در مورد تعال چی دوست دارین بدونین، کی صفحه عملشون میخوایم بدونین، انواعشون میخوایم بدونین، عوارضشون میخوایم بدونین، تیروید، نمیدونم پانکراس، آدرنال، حالا هر چیزی هست. میگم یک فضای بسیار بازیه و اینکه چی شروع کنیم با چی شروع کنیمش با شما. دیگه بیشتر از این ساعتون در نمیارم، همین هم گفتم، چک لیست هم زدم و همین. با امید دیدار و فقط در ادامه هم بگم که طی چند روز آینده شروع میکنم با فیلم کوتاه 1 دقیقه 1 دقیقه نیم دقیقه گره زدن‌های جراحی و بهتون یاد میدم که اگه تو تر یا به عنوان رزیدنت جراحی هستین، تو تر هستین به عنوان پزشک عمومی بیمار رو خواستین سوشور رو بزنین، یاد بگیرین که چجوری بدون وسیله با 1 دست با 2 دست گره جراحی بزنین. هم جذاب براتون و هم کاربردی. با امید دیدار، خداحافظ.